Acho que não pisa nada, cara. Pisa nada, eu viajo, eu tava. Şimdi mama yardım yan kaya tu maya maskan na. نه Orang بذار جمعه شد بچه Yes, que vai lá, شد vai. بدم بتفينا Acabou a minha بعد mama. دوجنا قريم ما تازه شو دوري آقا او زمین مال منه بدون اجازه من حق نوریم پیر بچه بگیرین بعدش هم سندش کی منه چی نگو یعنی فشاری منی فهمم کلا سر وقت از زمین منه میرا چه خاطرش میرا سیستم را بعد میرا ليش كو ليش كده ما ناخذ باسكت ناخذ باسكت
Eyde, mijn zanen doen een praatje, dan zoals de school, mama, ja. Maar je mama, er raakt in de aarde. Nee, we bramos, we zijn zelfs dan weer chic, gauwjes dat bij. Is bra, gauwjes, kino, befrucht, dan wil je moest met je altijd in Maria. Bra, mama, azar knobja. Hadden we iets aan de wissel. Yo, mama, on roeien, eyde, serieus, eyde. Het is een man die me moet doen. Tjus. Maar ja, we باید میرسن هی جردن سی خوش. همون بس ما زدو سی خوش میرسن هی جردن هرن هی سی خوش ما خیابونی. نه الان برام پیانزه جشن پیانزه بفروشم. برام عمل آزار کنار بیار. حتی معیم تا خودمون میجرامه پیاو کو بون زمین خم ارزش کنار برمش. کده معیم نه آیه هیچی نداشته و معمول برام آزار. هی روی باید میرسن هی جردن میگه هی بر. برام بچه بیارم. خودمون نوشتم برای اون وقت تو زنجشم و دیرو نوشتم شانی و نام خم برای اون زنجشم تا بیای برمش. ما میرم اومدم ماچ سر نکنن و بفهم شانی یا نیجا میگه من تنظر مریم اجاب بفهم نیجم تامیل دوز زنجشم اومد و ما یعنی دیگه زنجامو پیام شما شبجم الو سلام خوبی؟ سلام علیکم. ایوان می زمین چه در دام قلمش چه ما بیا تا ببرد بر من زنده چیکو. ها زمین مال خمه نه مالش کردی سو مال خمه دام رو در قلمش آن تا یه چی نوشتمش بیا تا ببرد. الو من پیش نقدی خواهم بس ما زدون آزارش کنم پیش نقدی خواهم پیش نقد داری بیاش بیا تابم تمیاش دست در نکن که بین قضا بیا تابم حالا من گردانی آیام بمش تاش کسانی چه آیه میگو برامده هنو ترسان ببینیمش سی ای اومدم ما رو بید چند سال سرکار بینی اومد ایسو اومد این زنمون داره هی با مردم یه مشورتی داره باید چند تا هی معامله ماشد اینا معامله هیچ نه اصلا اونو زمین چی خواهی فروش کنه سی این بچه‌مون زندونه میان به من مشورت نکنن را تا برن تیشون منم آخرش نظرش چه نخواد سب کنیم من داخله نبیم لالا من داشتم یه جای کار داشتم تو یه برنامه ایتر گیریم درسه هر روز انگیزنی و باید تماس دیگری جریان چه نه من خبر چی؟ نه خبری نی نزن وایش گوشی من میناره چرا برنامه دورگی زمینی خیلی بفروشی زمین چه نه؟ زمین نه یارم چی گو؟ وقتی زمین همین دوره نفروشی عروس مونه آخرش نه فراتایی دم معمل چرده زدو نه دا کشان رای وای میشه نیجاری و میتی هم ندارم رایسم زنده وردمش اید بیای
ما خمو ترسی وسیله نارتیسی دوری همه برا بردش کار نداشته با لازمی زدونه میاد همه زدونه آدم میخره هیچی نفروختم اون رو ای ویدیو محمد ورده بیای هم مریم ها میسین گیرو تنظر نه نوردم لاتی خورده سب کتاب نمیسن روزی اومونه افشو خره یه افشو خیانه ده هیچی اما خبره نفروختم یا از زای زمین خرج کنی دارم و یکی را هرچی بذاریم یه پارتی یه نفری را بذاریم نیم آزادش کنیم مریم که محمد برد شو زنده اون با امیسین هیجرده تو تیگو زمین ما فلسطین مکسی خب مریم سکنای داره اگر مریم دور نخون. خمونه سر زن بسونن اذیتش کنن و اونه کرن شدر خمو چندی ناراحتی بود مریم نه خوبی من هونه نه کار مریم نیچه خدمر زنده ای موبی نیچه هر زن بچه روز موبی بسرعه با امیسین اولادش داره و نوشی چرده امیسین او کس چیرده با امیسین هیجرده نه پیل یار محمد نه راست راقش مقصر محمد بی محمد هر زنی خواه زف کنه ما میرم زندگی بکنه محمد میخوایی چنه ولی سو نرینر نه من اصلا همون دوار چی تیگوی مریم بعد محمد ولی چی سن تو با تابی مریمی من میرم او زمیشه پیش با طبی نیتایی بفروش او زنجه یه چیزی من من نیزم میشه بفروش. دمشو تا هر می زنجه یکی هم که بیایه نیرم بفروش نی این زمین فراتر همون ریجل یکی نشنفه میرم میفروشیمش نه. محمد یردم یا کاری نه، هم نه، تو نه. مریم اصلا نه نه اوران بینه. این بعد برام اون زمین برام اون پیا پیش بسونم برام محمد آزاد کنم سایدار نگار بای مریم میخوای چه کنی؟ تاسی بای نیلی بیم همین رفتم خواهد سی چم اصلا این کاری چرا تو یکی تو چه؟ این خبر اون زمین بفروشم نه من چه برام نه محمد اصلا این کار قبول نکنه حالا به بجت جامعه اصلا میگه بجت که بعد هم خب خندی دست نمیشه تو بعد بدم متینه خبر مش محمد باید تو آوردم. بایی نه خندی نمیشه. خبر محمد آوردم. باید تو ببینه از خبر بلی محمد آوردم. بگش کن. نه تو ببینه بعدش تو تو بلیش گفتیش کن تو. تو بگو کم خمیر رایت چی دیگه. نه نه اصلا من هیچ زمانی قبول نکنم یه نه هم خب کار شهرام یه گوستندی گاهی هرچی داری فروشم خب مقصر آدم که مقصره آدم که مقصره با تمر زور میشه بچش منیلی من مریم نیدی خب مقصری داره مریم بای میشه میبینی. وای امیرزه خواست درش ضعف کرده دوش ضعف کرده سرمونش نه واسه بیاسون تینات. خب همون زینه که دایی سه بر سراغ مو هر کاری کنه بکن تو ما تکن دیاسون راون زمین پیاده. میگم که مثلا در زمین زنده ایشه بفروش فیلم نایسی هر طوری او یک کار چیکار یه سی چاوی رو بیای بفروش تو هم ویلش نیست را محمد یاد کار مریم انا یه بای مریمه همون بای مریم هست نام دست میشه که ناشم نیست باقی زمین اینی عروس مونه اینه میخوان بفروشنش یا هم نونیم چیه تا شمارش بزرون زن گشتون بگم نیه بو معامله زنونه بکنی هده چی ما این زمین نیتری بفروشیم زمین چون مال خمون نی مال عروس مونه سزاوار هم نیستو یه بچه ای داره حالا من زنگ طرف بزنم تا طرف از شمارش بزرم زنگ گشتم منم ایگت سه منم زیران شد سو رو بیده الو سلام علیکم خوبی؟ آیا میری خوبی سلامتی؟ چه خبر؟ یه جریانی میشنم سی این موضوعی که یه زمینی اینی روسی ما بخوصی بخریش ما این زمین نه مال خمونه نه مال زنمه نه مال خمه که بفروشنش یه بچه داشتیم زندانه زمین هم مال عروس مونه خواستم یه جریانی میگن تخوصی بخریش زمین مالی ما نیستو یه لطفی بکن دست این کار کوتاه کن اونو گفتم گنی ما اجازه داریم نه اجازه این کار ندارن من هیچ وقت نیدم شوی کار بکنم حالا اگر به تو قول دان یا پیلی پیشنهاد دیشونه اگر پیلی دانته پیل پس بگی اگر هم پیل ندانته هم اقای کسی ترس کنم زمین مالی ما نیست و زمین مال عروسمونه نیتری بفروشنیمش درسته بچه‌مون یک کاری کرده سرش نبود یه نادونی کرده و زنی سیده الازینش هم به نظرم رفته
قولا گنی خواهشی کنن اون با کس دیه لایه لطفی کن این معامله دست نگرداد تا ما خمو او طرف بینی باید صحبت کنیم اگر دلش خواست بفروشنش چون اختیارش ایمان نداری این زن بچه‌مون بی خود کرده نه اصلا این کار نکنی اگر پیلی هم این سیدی پیل تا پس بگی عزیزم نه با بالاخره مالی صبح باز خواه شکایت و زر و بحث و دادگاه و پاسگاه بگردی این کار کوتاه که تابنه چی بود ده این کار تمومه نیلم بفروشنش با اجازت خداحافظ او خدا را شکر کلام خبره رو بیدم این زمین الان نیلم بفروشنه زمین هم نهلش ده بفروشنه تا بچه مونه بالاخره ریم خمونه این دنبال کار یا یه وسیله فروشنیم یا یه زمینی فروشنیم یا یه کاری کنیم ریم آزاد ایدو ممنون بفرما شماره مریمه؟ بله خمون بفرما اون زمینی که داشتی که چنار روستا مادر بزرگ تنگاه خواب بفروشش زمینی که داخل روستایه چی خواه بفروشش؟ مادر بزرگ خواست بفروشش بعد یه چی گفت زمین مالتونه گفتم یه زنیت بزرگ آمد مالتونه مادر بزرگ مال چیه؟ مادر بزرگ ما یا مادر شوهرم؟ مادر شوهرم؟ به چه حقی خواه زمین بفروشه؟ خواه بفروشه؟ این زمین مال منه تو بدون اجازه زمین خواه زمین بفروشه؟ ما بفیدم سرش نتیمه بعدن یارمش زنی بزرگ آمد سریانش الان خواه بفروشش و تو یا بفروشش یه چی ده؟ خواست بفروشش و ما یه چی ده؟ خب؟ آقا او زمین مال منه بدون اجازه من حق نورین پیر و جسی برین بعدش انستانه دشته منه اجت سنانسه بخین داخل زمینم ساخت و ساز کنین خطون دورین باشه بگه نام اگر نفروشش و مدام نخبرمه شاید بفروشش و چی ده؟ هیچ قلت یعنی ترکنم پمه چی آرام بدون سند بخواه زمین بفروشه خدا الان میام همون روستا منم زیان سنه مادر شو میخواد زمینه بفروشه زمین منه منم نکنستن زمینه دوباره چسی برده ماما زندون نکنه دوباره این مادر شوهرم بدون اجازه میتونه زمین بفروشه حتما یه سنه دیگه سی داره چقدر کارش شده یکی خوش کرده موید کرده امامی ایره بشر داد کاری به او زمین نرانده او زمین بی صحابه تا هر کاری دیگه بخواه ایره فروشش ها میخستمش الان برام بستم منم زیان سی یه خاصیتی سند خواست زمین بفروشه و چه دلیلی خواست زمین منه بفروشه تو چه میتونه در دنبال پول بیرون و پول احتیاجی داشته حاضر نبید دو سندش میتونه بگیرید الان بدون اجازه میخواد رو به دو زمین بفروشه سند روستایی تا این دوباره پدیستان خواهد میگیرن افران روستایی بیارم ماما نکنه زمین فروخته بو اندی نابوری بومو این همه ازو چشیرم حق بس ما هرون شدو چی یه وستر خوشوریستی بیابره بخواه زمین بفروشه خرای آشو جی پیاز انجام زید یه خوش همین خریدار بی نکنه واقعا پیله داشت زمین نیستره من دیوست سنم مجبورم دوباره پیش پس برم زیده کنم بازی تا برم
آقای اطلاعات بی زحمت یه ماشی بجوری تازه تموم برم رو صبح هستی زودتر برم. آدزی گوشه بجوری نبام بیرازی رو بکش. دست یه چند زادش باید رو بود.
همیرو؟ همین تمام برام که مادر شورو منم یه قصدش سنتی خوابت زون منم سیسی بدون اجازه میخواد زمین بفروش سیسی خواسته جزم زمین بفروشه برام منم زمین سنه نمو منم یه تسكني يعني وش؟ ما تسكنهم؟ كوابي يعني. ترافقي خاصة بدون اجازة زمين بفروشي؟ شو تجي زمين هاخذ. چی نگو؟ یعنی فشاری منی فهمو؟ زمین تکوابی. زمین مکولنی یه سنش زمین مکولنی؟ سنش تکوابی مستقام فروش معمر. خود خجالت نیچشی؟ چی سیته يعني؟ چی سی میگو؟ یعنی فشاری منی فهمو منه؟ بدو زیر زمین منه خیلی بفروشی نیفهمو؟ من چی تگه اصلا چی تگه تاندو و تو سومی. من هر طاری بخمر رسوندو. اوزو چه من داخل زندون بی من داخل اوتسادور زندگی کردم. 10 بار اومدم ریوزران گنگو سندر تا بفروش معمر آزار کن. چی زنگ تو؟ اوسو تقلا نیچدی معمر چدی معمر و زندون آزاد کنی. دست بردا. سنر کوکای چی خیلی سنر بفروشی ها؟ کلا سنر. ورده. خجالت نیچشی؟ چی زنگ زدیش تو مگه؟ چی و من زنگ نزد؟ لیست کلامی شورم شما تو زنگ. خوچه. نه یه و من نگو ولی خوچی چه همه خواست بگم. تو خود خجالت نیچشی؟ را نیره. خواهم راستی بدون زازه میخوای زمین بفروشی. معمر آزاد. میفروشی من نیمون. معمر تا 3 سال بود نیتری و زن آزاد. زمین منه. نیره. تو چه خواست بفروشی؟ ها؟ بچه زمین منه فروشی من هم. فروش نمیش دیگه من. چون بچه و شهران خواهدان میبونه. ایره میشه. من شاید ایره نواسم ولی زمین من میکنم. ای فروشی نیتری. من همیری واسم میخوام من چی همیری واسم من چی خوابی از زمین پیل بره و تو. همیری واسم. ای واسم. تا من چی خیلی زمین من بفروشی بچی. زمین تزعل نوایی چی خام فروشی. نی فروشی. چه خبر از این سرسلا بلند آبیده؟ تزعل زیرایی خوبه. خود خجالت نیچشی سیسه برم بعد نیره او زمین مال منه قبلا میره من داخل زندون بی من 1000 تا التماس سعی کردم چه میره من آزاد کنه بچه من و سرما نهش بیان داخل اوسو دیک که من چی به من نچردی سال مثلا زنیسته زنگ زدم خیانه ورش کدام برای کار یه زمین نداشت این خواب برد یتر نداره این خیلی مال دزده بفروش من اجازه نیرم زمین مال منه اجازه نیچشید احلا شهرهی نبید یعنی زون اگه میره دیره نبود توجه همه کاری کنی؟ میتری روز کاری کنی یه سنه داری تا این سنه نبود میتری میخواه بعد نیره برا خورای او برا ما همینی واسه سنه نبتی من سنه تبتی من این مرده تو باید نه نیدم بکنی نه تو به هر کام سایش باشم ببینم لش کن لش کن مردم میخوام بس کنی میخوام بس کنی تو برای خونه راه که میخواد تو زمین بفروشی بسیش که برای نه خوش نه کار نداری یا برای نخم یا برای نخم نه دست در یا برای نخم یا برای و این صاحب زمین گفت نه من زنگ زدم اشگم آقا نیخوابی از این رو پیلیم هر چیش داده اینو برگرد و واپس دست در نکنه زربستم تا در زربست کوتاه که تا ما خوم رکسی دست در خوام نکنه روینه نیرم را این سنه بلته خود والا اما خبر نناشته او که زن جمزه گو زریان این زمین ماتنه گم بعد دم هستمی و ویسام میره حالا اجه هم واقعا زمین دازم ختم مزون منسی خطیدم نه زمین اصلا ما نیفروشنیم زمین به لاسه ماره بالاخره یه جای یا خرس کنی کاری شکلی این درستی کاش که هم تو اشتباه کردی نواز سوری ویسه تو در نیخواب ریزایی و همین تیمو لای ما زلبت سلمو همش نخو هم زینه نخو و هم کود نخوبی نه دست در الان تقصیر اونه نه ما خمودونیم تقصیرشونه بلد کردن خط دوک زنده تم تلاشی کردن کاش که از نموس خود پدرشوار و همیره بیرید ما که نمیبینیم ما منی منطقه نیستیم بعضی اختایی مزیرو ها یه سری زری میره
حالا دی کارونی کردن تا گذشت بیا بریم اون حالا نمو همون گذشت شردم معمر دگان کارش نرارم دادگاه بستش مزندو حالا طوری نی بیا بریم تو بعدا ایرز و زمین نیدام بفروشی هیچ کار نیدام بکنن حالا هم ازده تا خود ریستم اومد تا خود راضی نبوی ما نیدیم تا زمین تا بفروشیم به سی خدمی دوه دست درنه این بچه حالا هم دست در نکنه چه بیا بریم تو ولش نه، دست بیا در. بریم. این زای چی یه ایران نمیلی تران واسم خودش من بیام داخل دونم هم سختنه و در دیار دوباره با تو بسته کنم نیل بشه حالا شما تو زندگی تا انجام بده این بچه تا زفت تو دست در زمین هم اون طرف دیدم زنگ ای دیدم بفروش نشت دست در ایشان بریم باید شده ما زندگی نظام جنگ نیروم حالا دست در نکنه چه نالشتی زمین و فروش بره نه انشالله که دیدم زمین خراب کنم و من الان ده شویه نیتر من ایره واصل دونو من ده تخوا واصل یعنی نوته بدی ایره ما واصل بهتره ایران داخل همون سال عزیزی بیا دست مجید دوارم خوشحالا بیام الان ایران داخل همون زمینو برای من سراغ کار زندگی تو نیلم بفروش اگر بخوان 100 سال رو نیلم بفروش دست در نکنه تا من از خیال راحت بود نیلم زمین تا بفروش واقعا دستش پدر شوهرم در نکنه اگه نبی اصلا من نفهمستم چه مادر شوهرم خواهی زمین نبفهمه ای تو چه فهمستم انگار پدر شوهرم زنگ زیبی و همون پیا قضیه نوش کردی تا من زنگ دومنم تاکسی جیر میایه بعد وجه دون سی شهر ایره خزاینه نرارم چه برای داخل ای هونه هم نیتران واسط مادر شوهرم افریته یه غزن رو میره ایدو سلام خوبی؟ بخشین یه ماشینی خواستم نه داخل شهر نیستم داخل روستای اما بخراب بسبب علم اصلا زاده هم طولانیه نیتری میاسی روستا؟ الان خشونه و بیره نزدیک شو یلا ایترین تای نیم ساعت روز هسته فهمت سکنم ایره خزاین هم ندارم مجبورم وجه دومشه ماشین نیست فهمت سکنم الان داخل روستای و ماشین هم وجید میاد یعنی برنسشه تا صبح زی تو باش خدا دیگه شویه الان هیچ ماشین نیاد داخل روستا تیرازی کنیم کو برم ایره خیش کنه نرارم تیزی نمیترم برم دل تابرین داخل همون صادر نو سرد یا نه تابرین یه تشی برکنیم خمون جرمی کنیم به سرما از زور چشاندم تا ایرو من ای پیرازن سه میگه که و دزی خواست زمین منو بفروش داخل همون صادر کنیم تو برم چقدر خاطری درد سر بچشم خواست بره زمین منه بفروشم معمره زندان آزاد کنم و دلت بمون چه خوش فکر کردم مده و شهران خبر ندارم قید این زمین هم این زمین ها یعنی چون شهران در درسته ایره دارم زمین اماره چه دو تا تو برای معمر آزاد تو بزنم داشته باز کن تیاره بغل میتر تو بشین ماما
بعد امشو ایرو باستم پسو بیزی برم سیشه مانی بیا بیا دوستایی بشین بیا چیزی نجست بیا مجید بدم هم آنتنی زیار کیارا ماما بشین تا میتش ایره بلکه شجه ماني مايو لم ترين لم خطرين نفت اینطوری نفت مجروح چه آقای پراتو چه بید هیرات دست در نکنه تیارا میو مانی میو بشی تا شرکرون سی دوباره سکو شروع ماما ما درش ارهنه بو زمین کلان و دست میره اون نند کلان و دوز چه سیاست همه چیزی با مسئول سرما چشان رو آورده میره چم ایره بدبختی نچشی رو خشک مریم و شهره ایره میدون خالیه خبر ناره
زمین و دوز بفروش. شوية وصل صوب زي أول وقت